رابطت با پول چطوریه؟ سوال قشنگی ها. ما وقتی میخوایم مخ یه نفر رو بزنیم خب سعی میکنیم بهترین خودمون باشیم. میدونی یه سری ژستا و فیگورا رو میگیریم، یه سری لفظا رو میایم، یه سری کارا میکنیم که در نهایت دل طرف رو به دست بیاریم، حالا به اون هدفمون که هرچی که هست برسیم. اما رابطه ما با پول چطوریه؟ 90% از افراد جامعه اصلا رابطه‌ای با پول ندارن. یعنی چی؟ آدمایی که بالاخره پول در میارن، خرج میکنن. 90% افراد از کل دنیا رابطه با حقوق دارن. حقوق پول نیست. حقوق فی الواقع عمر شماست که در ازای خدماتی که دارید ارائه میدید دریافتش میکنید. فی الواقع عمر شماست. حقوق اصلا پول نیست. چیزی که در رابطه با پول باید به درکش برسی اینه که تحت هیچ شرایطی هر مبلغی که در ازای عمر خودت برای یک فرد دیگه داری ارائهش میدی، اون پولی که دریافت میکنی در ازاش تحت هیچ شرایطی اسمش پول نیست. اون اسمش عمره. اینکه من خودم رو مقید کنم که از یه ساعتی تا یه ساعت دیگری در یک محل کاری حضور پیدا کنم و شبانه روز کار کنم که در نهایت به یک نقطه‌ای برسم که اسمش حقوقه، که سر برج بهم پرداخت بشه، که از قبل توسط اقتصاد تو کل دنیا توسط ماتریکس برنامه‌ریزی شده که از جیب من خارج بشه، بره واسه کرایه خونه، مالیات، قبض، بدهی، فلان، قسط و در نهایت چیزی ازش نمونه. اون عمر منه. بالواقع عمر من داره خرید و فروش میشه. رابطه شما با پول چیه؟ سوال قشنگیه. قبل از اینکه بخوایم به پاسخ این سوال برسیم باید به این موضوع توجه بکنیم که اصلا ما چطور میتونیم با پول رابطه برقرار کنیم. ارتباط با پول، ببین اصلا من راجع به چیز فضایی و انرژی و فکری و اینا صحبت نمی‌کنم. من دارم کاملا راجع به اقتصاد صحبت می‌کنم. پس اینکه فکر کنی رابطه با پول یعنی که حس خوب داشته باش تا پول به جیبت واریز بشه، بیا این آبو میخوری بگو شکر خدایا آب به من پول به، این چرت و پرتا رو بریز دور. رابطه برای اینکه با پول شکل بگیره دقیقاً همون فرمولی باید طی بشه که رابطه با آدما توش داره اتفاق میفته. یعنی من اگر بخوام مخ خانومی رو بزنم، مخ آقایی رو بزنم برای حالا همکاری، دوستی، هر چیزی، ما چجوری مخ هم دیگه رو میزنیم؟ خب من سعی میکنم بهترین ورژن خودم رو به اون طرف ارائه بدم، لفظ میام، همیشه خوشتیپ میکنم خودم و میدونی صدامو آلندلونی میکنم، مثلا من خیلی خفنم. حالا این طنز میخندی ولی جدی دارم میگم. همه آدما همین کارو میکنن، نه من، همه آدما همین کارو میکنن. اما در رابطه با پول ما این کارو نمیکنیم. ما تمام تمرکز خودمون رو میذاریم که تو حاشیه امنیت خودمون باشیم. ولی وقتی میخوایم مخ یک خانومی رو بزنیم تماما از حاشیه امنیت خودمون خارج میشیم. یعنی چی؟ یعنی من میرم رو استرسم پا میذارم، رو شرمم پا میذارم، رو خجالتم پا میذارم، کارایی رو میکنم که اصلا در حالت عادی انجامش نمیدم، ولی برای رسیدن به اون حاضر میشم یه سری کارهای جدید انجام بدم. چطور با پول وارد رابطه بشیم؟ من راجع به رابطه احساسیانه صحبت نمی‌کنم. جریان‌های مالی در دنیا وجود داره که ما بیسیک ترینش ترنداست. مثلا این محصول ترند میشه، این بیزینس ترند میشه. من یک شو واسط مثال میزنم. تو ایران هنوز تاکو ترند نشده. رفیق بیننده گرامی، اگر پتانسیلشو داری، پولشو داری که واقعا سرمایه زیادی نمیخواد، ایران برو رستوران تاکو بزن، بعد این پایین کامنت بذار دمت گرم آدم. رستوران تاکو به معنای واقعی میتونه جایگزین فلافل تو ایران بشه. الان تو دبی تاکو داره واقعا ترند میشه. هنوز تو ایران مثلا ما تاکو فروشی درست حسابی نداریم. ببخشید. ما تاکو فروشی درست حسابی نداریم. پس دقت کن به حرفم. ترندهایی که اتفاق میفته یک مدل از رابطه با پوله. اون تو سوال اصلی اینجاست که رابطه تو با پول چجوریه؟ حالا ترندرم فهمیدی؟ به من یک شوت گفتم آقا این ترنده، دراپ شیپینگ ترنده. اینا چیزاییه که خیلی راحت میشه ازش کسب درآمد کرد. منتها تو وقتی میخوای مخ یه نفر رو بزنی شبانه روز ذهن درگیرشه. ذهن درگیر چیه؟ راجع به چی صحبت میکنی؟ خب حقوق، کار، چی کار کنم؟ ببین حقوق، من چطور عمرم رو بفروشم، من چطور نمیدونم با فروش عمرم پول بیشتری به دست بیارم، عمرم رو گرونتر بفروشم، اینا اصلا رابطه با پول نیست. شما با پول رابطه نداری. پس بیا این قضیه رو بپذیریم. حالا فرمولش چیه؟ میخوام بهت راهکار بدم. اولا که ویدیو قبلی امیدوارم دیده باشی، روانشناسی پول، چون این ادامه موضوع روانشناسی پوله. برای اینکه با پول بتونی وارد رابطه بشی باید اولین مرحله یک کار خیلی ساده رو انجام بدی. یک، من باید بتونم تمام تمرکز خودم رو برای یک موضوع بذارم و اون پوله. وقتی من اینجا میگم پول، منظور حقوق نیست، منظور درآمد نیست، منظور اصلا حتی کارآفرینی هم نیست، بیزینس راه اندازی کردن هم نیست. دیدگاه من نسبت به پول مشخص میکنه من چه حجمی از پول رو به دست بیارم. اینجا پیچیده میشه. آخره ویدیو هم هست، ویدیو خیلی کوتاه. ما آگاهی هستیم در حال تجربه زندگی.
ما زندگی نیستیم. بذار اینطوری برات توضیح بدم. تو دستت نیستی، من دستم نیستم. اگر این دست قطع بشه همچنان منم. من پوستم نیستم، تو هم پوستت نیستی. من احساس هم نیستم. من خشم رو تجربه میکنم. اینجاست، این مهمه، توجه کن به حرفم. من شادی رو تجربه میکنم. من شادی رو تجربه میکنم. یعنی من شادی نیستم، خشم نیستم، احساس نیستم، دستم نیستم، پوستم نیستم، بدنم نیستم. من الان ناراحتم، افکارم درگیره. من افکارم نیستم. من آگاهی هستم در حال تجربه زندگی. من حتی زندگی هم نیستم. ما زندگی هم نیستیم. ما در حال تجربه زندگی هستیم. دقت کن به حرفم. من این پوست نیستم، این دست نیستم، این بدن نیستم، این افکار نیستم، این صدا نیستم. دارم این صدا رو تولید میکنم برای اینکه با تو ارتباط بگیرم، چون این صداهایی که داره تولید میشه یک سری معنی‌های مشترک میده بین ذهن من و تو که هیچ کدوم از همه چیزهایی که تا اینجا بهت گفتم مفهوم من و تو نیست. ما آگاهی هستیم در حال تجربه زندگی. با کمال احترام، پول یعنی دزدیدن این آگاهی از دیگران. من چرا دارم با آیفون 15 پرو مکس 1 ترابایتی الان این ویدیو رو میگیرم؟ چرا با 14 نمیگیرم؟ آگاهیم رو ازم دزدیدن. چرا وقتی پلی استیشن 5 اومد هنوز هیچ بازی جدیدی براش نیومده بود، من رفتم پلی استیشن 5 خریدم؟ آگاهیمو ازم دزدیدن. چرا یه ساعت گرون قیمت دستمه؟ آگاهیمو ازم دزدیدن. چرا این لباس این شکلیه؟ آگاهیمو ازم دزدیدن. چیز بدیه؟ دزدی چیز بدیه آدم، ما نباید دزدی کنیم، ما نباید این کارو انجام بدیم. تبلیغات، تلویزیون، سینما، دنیا بر اساس همین قضیه طراحی شده و هیچ راهکار دیگری وجود نداره. برای اینکه بتونی با پول وارد رابطه بشی باید بتونی آگاهی دیگران رو ازشون بدزدی. حالا این به نظر چیز بدی میاد، ولی نه، واقعیت اینه که هم خوبه هم بده. شما میتونی در ازای آگاهی که از یک نفر دیگه میگیری بهش یک محصول خوب ارائه بدی. بذار بهتر برات توضیح بدم. اگر ما از یک نفر آگاهی رو بگیریم طرفو احمق کردیم، نه. مثلا طرفو منگول کردیم، نه. اصلا اینطوری نیست. توجه شما در حال حاضر اینجا به منه. برای اینکه بتونید با پول وارد رابطه بشید در اولین مرحله باید آگاهی خودتون رو افزایش بدید. شاید من اشتباه کردم این مثال رو زدم که بهتون گفتم باید آگاهی دیگران رو دزدید. شاید باید یه جور دیگه میگفتم، ولی مفهومش واقعا همینه. الان میگی خب آدم پس چرا بازم میری ساعت میخری؟ یعنی آگاهی تو بازم دزدیدن؟ آره، من لذت میبرم از اینکه چیزای گرون بخرم. میدونم این کار اشتباهه، آگاهانه میدونم اشتباهه، ولی انجامش میدم. نه اینکه مجبور باشم برم اونجا وسوسه بشم، نه، یکی از لذت‌های زندگیمه. هنوز به اون درجه از آگاهی نرسیدم که بفهمم لذت‌های دیگری هم هست که میتونه جایگزین ساعت گرون داشتن بشه. هنوز اونو پیدا نکردم، ولی آگاهانه دارم این اشتباه رو میکنم و از این اشتباه هم لذت میبرم. من از تک تک سیگارهایی که تو زندگیم کشیدم لذت بردم. تویی که سیگاری هستی میتونی همین حرفو بزنی؟ سوال عمیقیه. بیا اینجوری به قضیه نگاه کنیم. برای اینکه به پول برسی توی زندگیت باید میزان آگاهی خودت رو افزایش بدی. میخوام به این نکته خیلی جالب برسم. فرض میگیریم که من یه کوچولو وضع مالیم از شما بهتره. اوکی، فرض میگیریم. قطعا که من کوچیک همتونم، از همتونم فقیرترم، ولی فرض میگیریم یه کوچولو من وضع مالیم از شما بهتره. چه فرقی بین من و شما هست؟ تصمیم. تنها تفاوت من با تو توی تصمیمه. اینکه من الان اینجا دبی‌ام، توی هتل تقریبا لاکچری باحال وسط صحرا با یه عالمه امکانات خوب. تنها تفاوتی که باعث شده من و شما نقطه‌ای که الان توش نشستیم متفاوت باشه تصمیمه. من تصمیمات رو بر چه اساسی میگیرم، شما بر چه اساسی میگیرید؟ سوال قشنگه. بر چه اساسی داری تصمیم میگیری؟ سوال قشنگیه. چرا سابسکرایب کردی؟ چرا اینجایی؟ چی شد که اینجا اومدی؟ سوال قشنگ. چقدرش آگاهانه است؟ سوال قشنگ‌تریه. در طی روز چند تا تصمیم آگاهانه میگیری؟ اگر بنویسی خیلی، بذار اینجوری بهت بگم. یه ذهن آروم، بذار اینجوری بهت بگم، یه ذهن شلوغ میشه همه آدما. یه ذهن شلوغ میشه انسان. یه ذهن آروم معجزه میکنه. ذهنی که از لحاظ افکار آرومه، صداهایی توی ذهنش کمتره، تصمیمات آگاهانه تری میگیره. یه ذهن بی افکار خداست. 99% از آدما انسانن. برای تبدیل شدن به یک ابر انسان شما باید ذهنتون رو آروم کنید.
تفاوت تصمیمایی که من تو زندگیم گرفتم و تصمیماتی که شما توی زندگیتون میگیرید اینه که من تصمیماتم رو آگاهانه میگیرم و در تمام زندگیم سعی کردم آگاهی خودم رو افزایش بدم. چطور میشه آگاهی خودمون رو افزایش بدیم؟ باز کردن چشم سوم، چاکراها، اینا همش راههای مختلفشه. ولی تمام چیزایی که توی مدیا میبینید توسط آدمایی که نه سرشون به تنشون میارزه، نه اطلاعات دارن، نه تا حالا پاشدن برن هند 2 مدل مدیتیشن درست یاد بگیرن، 10 سال همون رو تمرین کنن و بفهمن اصلا آگاهی چی هست که بهتون درس بدن. دارن سوار ترند مدیتیشن میشن. اونا اصلا نمیدونن آگاهی چی هست. خلاصه برای اینکه با پول وارد رابطه بشید باید یاد بگیرید که تصمیمات آگاهانه در زندگیتون بگیرید. من اینجا بهتون گفتم تاکو یه فرصت فوق العاده است دیگه. هیچی سرمایه ندارم آدم چیکار کنم؟ درست کردن تاکو به شدت ساده است، از فلافل راحت تره. به شدت ساده است. گوگل سرچ کن، مخلفاتش رو پیدا کن، وسایل لازم رو بخر که واقعا وسیله خاصی نیاز نداره، به همسایه‌هات بفروش، تراکت چاپ کن، پرینت کن، اصلا با آچار پرینت کن، کاغذ روغنی، منو درست کن، بده همسایه‌هات، بگو اگر تاکو خواستید به من یه زنگ بزنید میارم دم در خونتون. خونگیه، از بیزینس خونگی من حمایت کنید. یه تاکو هم بهشون هم اینجوری اولش اشانتیون بده، بگو اینو بهت میدم. شنیدی ولی اجراش نمی‌کنی. چرا؟ چون ذهنت شلوغه. پولشو داری؟ رستوران تاکو بزن. میدونی که درسته ولی اجرایش نمی‌کنی. چرا؟ چون ذهنت شلوغه. یه تصمیم آگاهانه چی میگه؟ میگه اوکی من در وضعیتی هستم که 10 تا بیزینس دارم، آدمو واسه چیز دیگه‌ای دارم دنبال میکنم، بخش آگاهیش، روانشناسی، حرفاش بالا. خب پس تو اجرایی نمی‌کنی. یه آدم دیگه‌ای هست میگه خب اوکی من سرمایه‌شو ندارم ولی خودم بیزینس‌های دیگه دارم و خب اونقدر نیست ولی حوصله بیزینس جدید راه اندازی کردنم ندارم. اوکی. یکی دیگه هست میگه من سرمایه‌شو دارم خیلی کم، خونگی میتونم استارت بزنم ولی خب ذهنم درگیره. با تو کار دارم. با شما کار دارم. تصمیم آگاهانه در این پوزیشن یعنی چی؟ یعنی این که من میام آگاهانه تمرکزم رو برای 10 دقیقه میذارم روی این که من چطور میتونم این تاکو رو بفروشم. تمام مسیر رو توی ذهنم میارم. اینجوری تولید میکنم، اینجوری اگر بکنم بهتره، لوگوشو اینو میزنم، این کارو انجام میدم، قیمت گذاریش اینه، هزینه‌اش اینقدره، اینقدر رو هر کدوم سود دارم، باید حاشیه فروشم رو اینطوری افزایش بدم، همسایه‌مو اینطوری قانع میکنم، اینجوری تون صدام رو تنظیم میکنم، با این متن میرم برای اینکه بفروشه این کارو میکنم، این شماره تلفن رو میدم، اینجوری خودم رو آماده میکنم که هر موقع سفارش دادن بفروشم و همه اینا رو لیست میکنم و مینویسم. یک لیست درست میکنم. به اون لیست میگن بیزینس پلن. بعد شروع میکنم به اجرای اون پلن. دفعه بعدی نیازی نیست که تمرکز بذارم الان باید چیکار میکردم، قبلا نوشتم، بر اساس نقشه راه خودم عمل میکنم. بعد این رو به همسایه‌ام ارائه میدم. اگر نگرفت و اگر نتونستم بفروشم میشینم 10 دقیقه تمرکز میکنم آگاهانه. چرا نتونستم بفروشم؟ چرا سفارش نمیدن؟ چیکار کنم که سفارش بدن؟ میتونم همسایه‌های بغلی، ساختمون بغلی رو پرزنت کنم؟ به سوپرمارکت محلمون اگر بگم نهار خواستی از این سفارش بده، از بیزینس ما مثلا من حمایت کن، چی؟ آگاهانه فکر میکنم. اگر بیام اینا رو خفتگیری عاطفی بکنم چی؟ آها آدم خفتگیری عاطفی رو تو یوتیوب گفته قبلا. میرم میبینم. خفتگیری عاطفی که من ساختم فقط برای این نیست که شما مورد خفتگیری عاطفی قرار نگیرید، بلکه شما تو تجارتتون میتونید مردم رو مورد خفتگیری عاطفی قرار بدید. چطوری؟ برم به طرف بگم این یه بیزینس خانگیه، من تازه شروع کردم، دانشجوام، فلانم. اگر ازم حمایت کنی ممنونت میشم. یه وعده غذا تو با من بخوری، تغییری در تو ایجاد نمیشه ولی برای من خیلی تغییر ایجاد میشه. طرف تمامی وعده‌هایی که به ذهنش میاد تویی و ازت خرید میکنه. خفتگیری عاطفی یا یکی از ترفندهای بازاریابی، چیز بدی هم نیست. من آموزشش دادم، تو ندیدی یا دیدی نمیدونی چطور آگاهانه ازش استفاده کنی. حالا این که بیزینس تاکوی خونگی داریم صحبت میکنیم. سلام، آدم مرادی هستم و در حال حاضر بیشتر از 30 میلیون دلار داراییمه. مسلما من کوچیک همتونم، از همتونم فقیرترم. به عنوان کسی که هیچی نداره اینو از من بشنو. 9 سال قبل یه حمال ساده بودم، هیچی نداشتم، هیچی. 9 سال آگاهی منو به اینجا رسونده. شما رو به کجا میرسونه؟ سوال قشنگ. یه بار 10 دقیقه آگاهانه نسبت به یک بیزینس فکر کن، بنویسش، اون پلن رو کورکورانه اجرایی کن. تازه اولین قدم رو برای وارد رابطه شدن با پول برمیداری. اگر ویدیوی خفتگیری عاطفی رو ندیدی، ویدیوی بعدی هست. توی کامنت ها واسه من بنویس چند تا از تصمیمات توی زندگی تا همین لحظه تصمیم آگاهانه بوده.
سوال قشنگتر اینه که چند تاتون متوجه غروب آفتاب شدید از اونجا اومد پایین؟ همه حواستون اینجا بود که عالیه، که بی‌نظیره. چند تاتون صدای پرنده ها رو شنیدید؟ راجب گوش دادن صحبت نمی کنم و گوش که هیچ، گوش اصلا کارش اینه که گوش بده. چند تاتون عمیقاً شنیدید؟ چند تاتون اینجا بودید؟ چند تاتون در حین این مکالمه‌ای که من باهاتون داشتم داشتید پاسخ میدادید؟ مثبت یا منفی؟ آره آدم درست میگی. نه آدم ایران نیستی نمیدونی. چند تاتون اینجا نبودید؟ چند تاتون تو آینده داشتید سیر میکردید؟ رفتید زدید بیزینس راستی هم ایده خوبیه. چند تاتون تو گذشته داشتید سیر میکردید؟ آره این بیزینس ها رو زدم جواب نمیده، اون دفعه هم که ترای کردم شکست خوردم. چند تاتون در لحظه اینجا بودید؟ من نه از رو متنی میخونم نه از چیزی، در لحظه هر آنچه که بر من جاری میشه رو بهتون میگم، همینجوری حسی همش دلیه. واسه همین من کل این چند دقیقه‌ای که این ویدیو رو گرفتم اینجا بودم. سوال اصلی اینجاست که شما کجا بودید؟ آگاه باشید.